لحظه بیرون برم از امروز کله پاچه گرون شد. جان از کجا پیدا شد اومدین؟ بالاخره این گردنم با هم میکنن. متین یا آبگوش برید؟ شد آره روغن بزن دارچین براش بزن متین الحمدلله نعمت فراوان. متین بده آره برای تبلیغه.
بچه ببینم محسن چی میخواد. کیل اونو در آورد دیگه. آره بده مناسب متی آره معلومه. کجا اومد امروز آبزین ما شد. زبان از Zakasını da 230. 230. در اینو ببر متین. نه قفلی نباید باشه. بذار تو هم بیفتی قشنگ. Mate.